برنامه اخباری آزادی را از استودیوی رادیو آزادی در پراگ تقدیم میکنیم. درود بیننده عزیز، امروز 24 میلیون است و من مومین احمدی با همکارانم از دوشنبه و پراگ در خدمت هستیم. سرخط خبرها: یک مرد 50 ساله تاجیک را در لندن برای تلاش تجاوز به دختر نابالغ 12 سال حکم زندان دادند. خودش قسم خورده است که بیگناه است. دادگاه ولایت سوخت گروهی از منصبداران سابق شهر اصفره را با گناه تقسیم غیرقانونی زمین و گرفتن پاره به سالهای طولانی زندانی کرد. با گذشت یک هفته از فاجعه با رئیس ولایت بدخشان، جسد او و 4 همراه دیگرش را هنوز هم پیدا نکردند. دادگاه در لندن یک پناهجوی 50 ساله تاجیک را با اتهام قصد تجاوز یک دختر نابالغ به 12 سال زندان محکوم کرده است. عبدالمنان علیف، شهروند تاجیکستان، ماه ایون سال گذشته با گمان آزار جنسی دختر 13 ساله در داخل قطار بازداشت شده بود. نشریه تلگراف روز 24 میلیون جزئیات مرافعه را نشر کرده است. به نوشته نشریه، دادگاه گفته است که علیف با دختر نابالغ که در قطار تنها سفر میکرد نزدیک شده با او با عضوهای محرمانه او دست زده خواسته است او را تجاوز کند. علیف این اتهام را رد کرده گفته است که او بیماری پوست دارد و تنها در روبروی دختر بدن خود را خوریده است. عبدالمنان علیف سال 2022 به بریتانیا آمده درخواست پناهندگی کرده است ولی پاسخ رد گرفته است. الیزابت کیهل، مفتش بریتانیایی، گفته است که در سابقه کاریش چنین جنایتی را ندیده بود که یک مرد بزرگسال خردسالی را با بدترین شیوه آزار جنسی دهد. علیف در دادگاه به خدا قسم خورده است که این کار را نکرده است و در حقش تهمت شده است. او گفته است که همسر و 6 دختر دارد و نابالغ مانند دختری او است. مقامات گفتند که عبدالمنان علیف از بریتانیا اخراج خواهد شد ولی معلوم نیست کی. دادگاه ولایت سوخت حکمی گروهی از منصبداران سابق شهر اصفره را صادر کرده است. این منصبداران به ساختکاری غیر قانونی دادن زمین و رشوه‌ستانی متهم شده از 5.5 تا 14 سال محکوم به زندان شدند. شهر اصفره در برابر ناحیه رودکی و شهر کلاب از مکان‌های بودند که از همه بیشتر جنایت فروش یا تقسیم غیرقانونی زمین ثبت شده است. فرزان محمدی گزارش می‌دهد. محمد بابازاده، رئیس سابق اداره زمین در اصفره، به 14 سال زندان محکوم شده است. یک منبع آگاه از قضیه در نهادهای انتظامی روز 24 ایون به رادیو آزادی گفت دادگاه ولایت سوخت او را به سوء استفاده از منصب، گرفتن رشوه، ساختکاری و غیرقانونی دادن زمین گناهکار کرد. حکم روز 8 ایون صادر شده. رادیو آزادی جزئیات آن را 24 ایون به دست آورد. نظر محمد بابازاده یا نزدیکان و وکیل مدافعش معلوم نیست. وی ماه دکبر سال 2025 دستگیر شده تا اعلان حکم در بازداشتگاه بود. دادگاه در دایره پرونده او مراد اشورف و لیلی ولی و متخصصان کارخانه ثبت مال و ملک در اصفره را نیز از 5.5 تا 6.5 سال حبس کرده است. آنها به شریکی در جنایت با تمجید گرفتن مکافات، ساختکاری، غیرقانونی دادن زمین و بیعملی در اجرای وظیفه متهم شدند. موقع آنها نیز به حکم روشن نیست. منبع آگاه از قضیه که نخواست نامش نوشته شود گفت این 2 نفر هنگام تحقیق پرونده با شرط بیرون نرفتن از جای زیست در آزادی بودند. برابر اعلان حکم در تالار دادگاه به حبس گرفته شدند. در حالی که موقع 3 نفر به خلاصه دادرس معلوم نیست، یک نماینده دادگاه با شرط فاش نشدن نامش گفت از آنها همچون دلیل ماشین‌های گرانبها و پول گرفته شده است. رادیو آزادی آن را به طور مستقلانه تصدیق یا رد کردن نمیتواند. در عین زمان منبع‌های رادیو آزادی در اداره‌های انتظامی گفتند که محمد بابازاده و 2 زیردستش از روی حکم دادرس ولایت سوخت به دادگاه عالی تاجیکستان شکایت کردند. بازداشت و حبس بعضی از منصبداران و آن هم در پیوند به تقسیم زمین در منطقه‌های تاجیکستان حادثه نو نیست.
تنها در سال 2025 در کشور تقریباً 13,500 مورد بی‌اعتنایی به قانون زمین یا رعایت نکردن آن ثبت شده است. ناحیه رودکی، شهرهای اسفره و کولاب در صف پیش قرار داشتند. عارف خواجه‌زاده رئیس کمیته دولتی اداره زمین و گیاه‌دزدی در آغاز امسال در یک نشست خبری گفت زمین فروشی و قانون شکنی در این سمت همچنان مسئله داغ میماند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند. با گذشت یک هفته از فاجعه در یک شهرهای تاجیکستان که در آن 5 نفر از جمله رئیس ولایت بدخشان در رودخانه 5 بینشان شدند، مقامات رسمی میگویند هیچ نشانه از آنها پیدا نکردند. کمیته حالتهای فوق‌العاده روز 22 میون در یک گزارش تلویزیونی گفت برای پیدا کردن جسد علیشیر میرزانباد رئیس ولایت بدخشان و 4 همراه دیگری او نجات بخشان زیادی را سفربر کردند. کمیته حالتهای فوق‌العاده میگوید جستجوی جسدها در رودخانه پرتقیان 5 که تاجیکستان را از افغانستان جدا میکند ادامه دارد و در برابر نیروهای دیگر انتظامی 100 نفر از نجات بخشان در این عملیات شرکت دارند. جستجو در منطقه‌های گوناگون ناحیه‌های درواز و شمس‌الدین شاهین منطقه کولاب 5 روز است ادامه دارد ولی تا حال نشانی از کسی پیدا نکردند. ماشین خدمتی علیشیر میرزانباد روز 17 میون در حدود ناحیه درواز به دریای 5 افتاد. او همسر و دختر 2 سالش همراه با یکی از یاوران و راننده به خاروق می رفتند. وزارت کارهای داخلی گفت سبب فاجعه ظاهراً با سرعت بلند حرکت کردن راننده و اداره ماشین را از دست دادن او بوده است. نظامیان اوکراین میگویند که روز 23 میون به انشاءات نفتی در نزدیکی پل قریم و چند نقطه دیگر این نیم جزیره اشغال شده ضربه زدند. مقامات روسیه گفتند که پهپاد و یا درون‌های اوکراینی را محو کردند، اما در شبکه‌های اجتماعی نوارهای ترکش‌های سخت و دود غلیظ پیچیده به هزارها به هوا برآمدن را دیدن ممکن است. حمله ها در زمان صورت میگیرند که نیم جزیره قریم به سبب ضربه های پیهم اوکراین با کمبود بنزین روبرو شده است. همکارم اسکندر خواجه میرزاده گزارش میدهد. به سرنشین‌های اوکراین در ماه‌های اخیر حمله ها را به نیم جزیره کریم که سال 2014 از طرف روسیه اشغال شده است بیشتر کردند. این درون‌ها پل و ماشین‌های بارکش و کشتی‌های روانه کریم را هدف قرار داده این عمل را بنبست لاجستیکی نامیدند که تأثیرش برعلا نمایان است. کریم برای روسیه، اوکراین و با نظرداشت اقلیت اذیت دیده ترک زبان تاتارهای این منطقه برای ترکیه هم اهمیتی بزرگ دارد. شهر بندری سیواستوپول در جنگ سال 1854 و جنگ دوم جهانی صحنه برخوردهای سرنوشت ساز بوده است. کریم و به ویژه شهر یالتا آسایشگاه دوست داشته شاهان روسیه بوده. ادیبان مثل تالستوی و چخوف هم برای استراحت به اینجا می آمدند. در پایان جنگ دوم جهانی چرچیل، روزولت و استالین در یالتا خریطه اروپای بعد جنگی را تهیه کردند. این نیم جزیره بحر سیاه در سالهای 50 قرن گذشته به جمهوری شوروی سوسیالیستی اوکراین پیوست. بعد فروپاشی شوروی نیم جزیره کریم تحت تصرف اوکراین صاحب استقلال ماند. بسیاری از مردم روسیه به این حال موافق نیستند و آن را خطای تاریخی می شمارند. در سال 2014 زمانی که در کوچه های اوکراین آشوب های ضد حکومتی جریان داشتند، پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین به کریم نیرو فرستاده نیم جزیره را اشغال کرد. سپس یک نظرخواهی مردمی بحث برانگیز تشکیل کرد و کریم را به قلمرو روسیه شامل نمود. یگان کشور عالم این ادعای روسیه را قبول نکرده است ولی مردم روس از آن خوشحال است. پوتین با خرج میلیاردها دلار پول ساخته کریم را با راه زمینی به روسیه پیوست. در سال 2022
کریم پایگاه اساسی تجاوز مسکو به خاک اوکراین بود. امروز با گذشت 4 سال جنگ، اوکراین از حساب هواپیماهای بی‌سرنشینش که سالهای اخیر خیلی پیشرفت کردند، رفت و آمد زمینی به کریم را در مسافه 700 کیلومتر زمین‌های اشغال شده خیلی دشوار کرده است. بعد تخریب پل چانهر از طرف درون‌های اوکراینی، روسیه در آنجا پانتون یا خود پل موقت بنیاد نمود. چندی از کشتی‌های سیاحی که به واسطه گذرگاه کرچ سیر داشتند و قطاره‌های راه آهن که ساحل‌های اوکراینی را عبور می‌نمودند، هدف حمله‌های بی‌سرنشین‌های اوکراینی شدند. در شبکه‌های اجتماعی شکایت سیاحان از وضع ناگوار در کریم زیاد شده، رانندگان ساعت‌های طولانی منتظر خریدن مواد سوخت برای ماشین‌هایشان می‌باشند. رئیس ولایت فروش مواد سوخت را کاملاً منع کرده است. طبق گزارش‌های رسیده در بعضی منطقه‌ها مشتریان به تهلکه افتیده هر چیزی پیش آمده را می‌خرند. اگر روسیه تأمین مواد سوخت را به کریم برقرار نکند، مشکل اساسی نه سیاحان بلکه ادامه عملیات نظامی خواهد بود. یک بلاگر معروف روس نوشته است که نیروهای اوکراین محاصره کریم را شدیدتر می‌کنند. هدف کیف خیلی ساده است. سفر به این نیمجزیره بحر سیاه در ماه ایون سال روان نه آسایش بلکه قرعه‌کشی برای حیات باشد. بحث درباره بیرحمی گروهی از نورسان تاجیک با یک بچه روباه در شبکه‌های اجتماعی هنوز فرو ننشسته است و حامیان حقوق جانوران می‌خواهند جزا برای ظلم به جانوران سخت‌تر کرده شود. چند پیش در شبکه‌های اجتماعی ویدیوی راه یافت که 3 نورس یک روباه خردی را گرفته و نمایشکارانه گوشش را می‌برند. کمیته حفظ محیط زیست و وزارت امور داخلی گفتند که والدان 3 نورس از ناحیه نورآباد را برای این کار جریمه بستند. همکار ما خیرامان بقازاده در این باره با علی حمیدولینه فعال حقوق جانوران صحبت کرد و اول نظرش را درباره تنبیه نورسان برای این گونه رفتار پرسید. ба бовари ман масъала на фақат дар бетарбиятӣ аст, балки гап дар бораи муносибати огоҳонаи бераҳмона нисбати як ҷонвари ваҳшии бегуноҳ аст. афсӯс, вале феълан қонунгузории Тоҷикистон барои чунин ҷиноятҳо ҷазои ҷиноӣ неву маъмуриро пешбинӣ мекунад. албатта суҳбатҳои фаҳмондадиҳие ки кормандони полис ва ҳам кумита барпо карданд муҳим аст, вале танҳо суҳбату ҷаримабандӣ кофӣ нест ва бовар дорам ки аксар ҳомиёни ҳуқуқи ҷонварон бо ман розӣ мешаванд. ман шубҳа дорам ки ин ҷазо ба ҳамин наврасон ва дигар ноболиғон дар шавад. мо медонем ки чунин ҳодисаҳо зиёд рӯй медиҳанд. фарқаш ин аст ки на ҳама ҳодисаҳо сабт шудаву ба шабакаҳо роҳ меёбанд. ҳодисаҳои зиёде пушти парда мемонад. аз ин рӯ ба назари ман ҷавобгарӣ бояд сангинтар бошад, ҷаримаҳо бояд калонтар шаванд, то ки дигарон ҳам аз содир кардани амалҳои бераҳмона худдорӣ кунанд. Потому что мы видим, что подобные случаи не единичные. سوال دیگری همکارم از علی حمیدولینه این بود که چی کار باید کرد تا از موردهای بیرحمی نسبت به جانوران که در تاجیکستان زیاد دیده می شود کمتر گردد؟ Я считаю, что прежде всего нужно пересмотреть ответственность за такие преступления. бале, ба бовари ман пеш аз ҳама бояд меъёри ҷавобгарӣ барои чунин ҷиноятҳо бозбинӣ шавад, чун ин ҷиноят аст, на як қонуншиканӣ. аз ҳаёт маҳрум кардани ҳама гуна ҷонварон ҷиноят аст. дар бисёр давлатҳо барои чунин ҷиноятҳо ҷазоҳои ҷиддӣ пешбинӣ шудааст, вале фақат бо қонун намешавад ҳама мушкилро ҳал кард. бисёр чиз аз оила, кӯдакистон, мактаб ва ҷомеа шурӯъ мешавад. дар зеҳни кӯдак бояд ҳамин андешаро тарбия намуд ки ӯ наметавонад сабаби дарду ранҷи як ҷонваре шавад. кӯдак золим таваллуд намешавад, ӯ инро аз ҷомеа, оила ва мактаб ёд мегирад. мо бояд тарбияи муҳитзистиро роҳандозӣ кунем, муҳаббат ба табиат ва муҳити атрофро ёд диҳем. бисёр чиз аз ҷомеа вобаста аст. одамон бояд ба чунин ҳодисаҳо чашм напӯшанду ва вонамуд накунанд ки кори баде нашудааст. Оправдывать и делать вид, что ничего страшного не произошло. علیا حمیدولینه فعال حقوق جانوران درباره بیرحمی نسبت به جانوران در تاجیکستان صحبت میکرد. معروف جان رستمزاده از مقام دادرس دادگاه ولایت سوخت آزاد کرده شده است. فرمان را در این باره رئیس جمهور امامعلی رحمان روز 24 میون امضا گذاشت. در سند گفته شده است که رستمزاده با خواهش خود از وظیفه رفت، اما سبب چنین تصمیم را آشکار نکردند. معروف جان رستمزاده همگی 1 سال پیش دادرس دادگاه ولایت سوخت تعیین شده بود.